سلام علیکم. امروز طریقه جور کردن کیک گاجر را یاد میگیرین که برای زو فقط 8 چیز دکاره. یک پیله پر آردی تر میده. از نیم پیله کده زیادتر پودری بوره. پودری بوره اینی رقم جور میشه. کم ذره بوره دمنی بلندر ریزه میکری. و روشن مونی باز میلی که بوره ده پودری بوره تبدیل شنه. بازیر غلبیل مونی و پودری بوره آماده. از نیم پیله کده کمتر چهارمغز میگیری که او ریزه ریزه مونی. نیم پیله را روغن میگیری یعنی 1/4 پیله. یک قاشق چای خوری بیکینگ پاودر. از نیم قاشق چای خوری کمتر بیکینگ سودا. تخم میگیری 2 دانه. و 1 پیله گاجری رنده شده میگیری. امروز نه کیک را منی دیگ پختنی. دیگ را بله چوله بیلین. منیش یک پایه بیلین. اگر پایه ندارین 1 دانه کاسه بگیرین و اور قدرویش بیلین. باز دیگ را سرپوشنی و دا آتیش معمولی میلی که دیگ بله چوله 20 دقیقه وری سرخ باید. اگر شما میخواین که داش پخته کنین پس داش را در درجه 180 بیلین برای 30 دقیقه که داش گرم باید. یال تمام مواد خشک را یک جای مونی که اونا هسته آرد، بوره، بیکینگ پاودر و بیکینگ سودا. و اینا را در کمک یک قاشق یا ویسکر خوب سه گرد کنین. یالی تخم را منی یک ظرف بندازین و قد میکسر گرد کن در درجه 1. تخم را از منی فریج بور که استفاده نکن چرا که تخم یخ کیک را خراب مونه. تخم را تا 2 دقیقه وری گرد مونی. اگر شما میکسر ندارین باز منی امزو وسیله که ما پودر بورر جور کردم یعنی بلندر منی امزو شما میتونین که تخم را مخلوط کنین. باز بلیزی روغن میندازی. باز گرد مونی. یالی امو گاجر را که رنده کده بلیزی مندازی. در این مرحله مو میکسر را لازم نداره. قد ویسکر هم موشه که کار کنی. یالی مواد خشک را کم کم بلیزی اضافه کن و قد ویسکری را گرد بدین. اگر شما مطمئن نیستین که مواد خشک سیه گرد شده یا منش قرود بغن بنده پس منی غلبیل کم کم این می رقم بگیرین و بلیزی غلبیل کن و مطمئن شین که مواد خشک کد گاجر خوب سیه گرد شده. باز ما قد میکسر گرد کدم. اگر شما زوالی خوب سیه گرد کدین باز در میکسر نیاز ندارین. دا آخر بلیزی چهارمغز را بندازین و اور قد قاشق گرد کن.
یالی قالب کیک را میگیری روغنی مونی. یالی بتر پیپر را میلی. اگر شما بتر پیپر ندارین باز در جای بتر پیپر بله روغن آرد تید کن تا که کیک نچسبه. روی بتر پیپر رم روغن میزنی. و یالی مواد جور شده را منی قالب میندازی. ای را آهسته آهسته چند دفعه در زمین میزنی تا که منی زی پقانه نمنه. دیگ بعد از 20 دقیقه سرخم ده و یالی کیک را منی دیگ میلی. آتش دیگ را کم میلی و میلی که کیک منی 40 دقیقه پخته شنه. کیک منی دیگ منی داشت ده 40 دقیقه پخته میشه. ده منی دیگ مو آتش دیگ خور کم میلی مگه مو قسم کم نه. ده داش را در درجه 180 سانتیگراد یا 350 فارنهایت میلی. بعد از 40 دقیقه مو توغ مونی که کیک پخته شده یا نه. برای زو یک دانه خلال دندان میگیری و کیک را از هر طرف چک مونی. اگر در خلال دندان کیک مات باز بفهمین که کیک شم خامه. یک چند دقیقه دیگه مور وقت بدین. در روی ازی چوب هیچ کیک نمده یعنی پخته شده و کیک را بور مونیم. کیک را 20 دقیقه وری میلی که یخ شونه. باز کیک را کٹ مونی. یال توخ کن کیک اینی رقم نرمم ده. ای زیاد مزدار کیگه. از ای جور کن و در منی کومنت ما رو بگین که کیک شم چطورم داد. برای ویدیوهای بیشتر چینل مر سبسکرایب کن و نشان زنگوله رو بزنید تا که هر نوع ویدیوی ما که مادک شما خبر شنید.